درشتی ز کس نشنود نرم گوی، سخن تا توانی به آزرم گوی. سخنهایت دارم پیرامون عشق، معروضتان می دارم. هر عشق ارزشمند است و اما بهترین آن عشق به خود ورزیدن است. اگر خود را عاشقانه دوست بداریم، بی گمان که همگان را عاشقانه دوست می داریم. عشق یعنی مشکل آسان کنی، دردی از درمانده درمان کنی. عشق یعنی گل به جای خار باش، پل به جای این همه دیوار باش. عشق یعنی تشنه خود نیز اگر واگذاری آب را بر تشنه تر. عشق در هر کجایی که درآید، عقل از روزنه برآید. عاشقی شیوه رندان بلاکش باشد. عاشقی پیداست از زاری دل، نیست بیماری چو بیماری دل. عاشقان را هم اگر آب برد، خوبرویان همه را خواب برد. حسنی که با او عشق کار ندارد، مانند طبیبی است که بیمار ندارد. عاشق نشوید اگر توانید، تا در غم عاشقی نمانید.